درود به همه دوستان عزیزم. فتانه هستم. به کارگاه شمسازی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی امروزمون ست آفتاب گردان هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. دوستان، برای درست کردن گل آفتاب گردان این قالب سیلیکونی هستش که یه ست کاملشه در سایزهای مختلف. از سایز کوچیک شروع میشه، متوسط، یه ذره بزرگتر و یه ذره سایز بزرگتر هست. امروز گل آفتاب گردون رو دارم با قالب سیلیکونی بهتون یاد میدم. یه سری وسایل هستش که بهتون معرفی میکنم. رنگ مشکی برای داخل پرچم گل آفتاب گردان هست که از رنگ جامد مکعبی استفاده میکنم که این خاصیت رنگ مشکیش خیلی بهتره. رنگ های مایع یه مقدار رنگ مشکیش به سبز میزنه، به خاطر همین من برای استفاده از رنگ مشکی از رنگ های جامد مکعبی استفاده میکنم. برای خود گلبرگ‌هاشم که رنگ زرد مایع هست، یه چنین ظرفی هستش که اینا سنگ مصنوعی هستن. به جای اینا میتونین از ظرفای شیشه‌ای هم استفاده کنین. پارافینا هستن که این پارافین سایووکس معمولی هستش و این هم سایووکس خارجیه که الان جدیدن تو بازار سایووکس 100% گیاهی خارجی اومده که این مقدار قیمتش بالاتره. اگه میخواین شمعاتون با کیفیت تر در بیاد، شیکتر و خوشگلتر بشه، میتونین از سایووکس های خارجی که به صورت گرانول هست استفاده کنین. اما اگه میخواین برای تیراژ های زیاد شما شمع درست کنین که برای فروش باشه، میتونین از 1% سنگین هم استفاده کنیم. این هم که فتیله هستش دوستان. ببینین فتیله الان خام، پارافین زده نیست. برای اینکه یه فتیله خیلی خوب با کیفیتی داشته باشین، وقتی یه پارافینتون رو ذوب میکنین و داغ هست و هنوز روی حرارت هست، این فتیله رو داخل اون پارافین بذارین و به مدت 5 دقیقه بذارین بمونه تا کاملا این پارافین داغ به خورد این نخهای فتیلتون بره. همچنین از نزدیک نگاه کنیم ببینین نخهای فتیله رشته هاش زیاده. به خاطر همین وقتی که شما فتیله رو داخل پارافین میذارین بلافاصله بر ندارین، چون فقط روی سطح فتیلتون پارافین میخوره، داخل این نخهای فتیلتون پارافین نمیره. پس برای اینکه بخواین یه فتیله خیلی خوبی داشته باشین که پارافین زده باشه، مدت بیشتری بذارین داخل پارافین بمونه. برای شروع کار البته یه سری از وسایل هستش که شما آشنایی دارین، مثل پایه فتیله، مثل این وسیله چوبی و قیچی. حالا برای شروع کار ابتدا کل این پارافینا رو من با هم ذوب میکنم که بتونم برای هم پرچم و هم گلبرگش استفاده کنم. پارافین هم میخواین ذوب کنین، به طریق بنماری ذوب کنین. خود فتیله رو گذاشتم حدود 10 دقیقه یه ربع داخل پارافین داغمون، یعنی پارافینی که در حال ذوب شدن بود. فتیله رو انداختم داخلش، بعد در آوردم، مازادش رو گرفتم. حالا به این پایه فتیله وصلش میکنم به اندازه بلندی این ظرفمون، یک مقدار بیشتر. قسمت رو خوب سفت میکنم با دنبالی، فشار بدین که فتیله ازش در نیاد. حالا این قسمت پایین پایه فتیله رو خوب چسب داغ میزنم و به قسمت وسط ظرفم میچسبونم. دستگاه چسب خوب داغش کردم. اینی که میذارم وسط، بعد با این نوک قیچی فشار میدم به این فلز، به این پایه که خوب بچسبه قسمت وسط کار. به این صورت بمونه. پارافین رو ذوب کردم، داخل لیوان کاغذی ریختم، یه مقدار پارافین رو بیشتری برداشتم و ذوب کردم چون باید داخل این ظرفم بریزم. هم میتونین به این صورت بیرنگ بریزین، هم میتونین یه مقدار رنگ سفید بهش اضافه کنید، چون تأثیری درش نداره، چون روی اون همین گل آفتاب گردون میگیره. یعنی حالا یه مقدار رنگ توش میریزم. میتونین بهش همین موقع که رنگ اضافه کردین و پارافینتون داغ هست، اسانس هم بهش اضافه کنید. حالا داخل این ظرف و این پارافین ذوب شده رو میریزم. این مقدار پارافین برای این ظرف مناسبه. ببینیم بچه ها، ظرفایی که دهانه ظرفتون به این صورت باز هست،
از این نگهدارنده ها نمیتونید استفاده کنید چون میره داخل ظرف. بهتره که از سیخ چوبی به عنوان نگهدارنده استفاده کنید. خب نگاه کنید، سیخ چوبی رو برداشتم، قسمت یعنی یه طرف از سیخ چوبی رو با چسب نواری خوب فیکسش کردم، بستم. حالا میذارم ما بین این فتیلمون که بمونه. منتظر میمونم که این پارافینی که داخل ظرف ریختم کاملا خشک بشه. رنگ مکعبی جامد و یک تکش رو برداشتم ریختم داخل این پارافین. البته پارافین رو 2 قسمتش کردم. یه قسمت رو برداشتم برای گلبرگ‌ها کنار گذاشتم که اول این گل وسط پرچم رو درست کنم، چون رنگ مشکی، رنگ‌های جامد داخل پارافین مقدار دیر حل میشه. من اینو که ریختم داخلش دوباره میذارم داخل همون ظرفی که آب جوش هست تا کاملا حل بشه و رسوب نداشته باشه. رنگ مشکی داخلش حل شد. بچه قالب‌های سیلیکونیتون رو قبل از اینکه داخلش پارافین بریزین حتما خوب بشورین، تمیز کنین. و چون این بعضی از قالب‌ها به این صورت گلبرگ داره، نگاه کنین حتما داخل این گلبرگ‌ها رو با یه دستمالی خوب خشک کنین که قطرات آب داخلش نمونه، چون اگه یه قطره ریزم داخلش بمونه بعد از اینکه شمتون خشک میشه میخواین در بیارین حفره ایجاد میشه. حالا من اینو میریزم داخل لیوان کاغذی. برای این گلای بزرگ شما میتونین از لیوان کاغذی کمک بگیرین، ولی برای این گلهای کوچیک‌تر حتما از قطره چکان استفاده کنین. اول پرچمش رو میریزم، ببینین لیوان کاغذی رو حتما تا کنین. خیلی آهسته این کار رو انجام بدین. از این گل متوسطم میتونم استفاده کنم بریزم، ولی بعد برای این گلهای کوچیک حتما از قطره چکان استفاده کنین. ببینین خیلی آهسته من میریزم اینو. منتظر میمونم که پرچم خشک بشه و از حالت مایع در بیاد. خب بچه ها ببینید پرچم گل آفتابگردان زود خشک میشه. حالا این مابقی پارافین که ذوب شده، این رنگ زردش مقدار غلیظه. من با این وسیله چوبی برمیدارم میریزم داخلش. زرد خوش رنگ در بیاد. بعد میریزم داخل لیوان کاغذی. فقط دقت کنیم بچه ها، این رنگ زرد رو میخواین داخل این قالب سیلیکونی بریزین نباید زیاد داغ بشه، چون باعث میشه این رنگ پرچم‌های مشکیش در بیاد. یه مقدار بذارین از حرارت بیفته، جوری که مثلا شما دست میزنین به لیوان کاغذی زیاد داغ نیست. خیلی آهسته اینو میریزم. سعی کنین که خوب داخل اون گلبرگ‌هاش بره. چند تا این به این صورت به بدنه این قالب سیلیکونیتون ضربه بزنین که داخل جزئیاتش بره. منتظر میمونم تا خشک بشه. اینا رو از داخل قالب الان در میارم، خشک شده دیگه. حالا سوزن بچه ها داغ میکنم با یه فندکی. ببینین این اندازه بزرگ آفتابگردان رو برمیدارم، قسمت وسط آفتابگردان رو سوراخ میکنم که یه حفره ایجاد بشه که این فتیله به راحتی ازش رد بشه. میذارم قسمت وسطش، مازاد فتیله رو میزنم باز. این یک کوچولو فشار میدم که بشینه.
رون پارافین. حالا بعد اندازه های دیگه که مثلا دارین متوسط دارین کوچیک دارین میتونین اینو کناره هاش تزیین کنین. بعد یه فشار کوچیک بدین که داخلش بشینه. دوستان عزیز، آموزش امروز ست آفتابگردان هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.